سلام به روی ماه همه شما مهربونای خودم. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. عزیزای دلم، از امشب با یه سرگذشت قدیمی پرفراز و نشیب و بسیار شنیدنی به نام سرگذشت فرشته مهمون خونه های گرم و دلای پر از عشقتون هستم. یه دنیا ممنون میشم که با سابسکرایب کردن کانال و معرفی اون به دوستان آشنایانتون به روشن موندن چراغ این خونه کمک کنید. خیلی زیاد دوستتون دارم و همونطور که بارها و بارها خدمتتون گفتم بازم میگم ادامه این مسیر بدون همراهی شما قطعاً امکان پذیر نیست. عقب یه وانت آبی رنگ افتاده بودم و با هر حرکت ماشین روی سنگلاخ‌ها به طرفی میافتادم و درد زیر دلم شدیدتر میشد. چشم که باز کردم آسمون سیاه و پرستاره رو جلوم دیدم. آسمون سیاه بود. سیاه عین بخت فرشته. فرشته‌ای که درست شب عروسیش با لباس سفید عروس دزدیده شده بود و حالا با همون لباس و تن زخمی داشت به ناکجا آباد میرفت. با کمک دست نیمخیز شدم. نگاهی به اطراف انداختم. کمی چرخوندم تا چشمم به تاریکی عادت کنه و تازه اونجا بود که فهمیدم تو جاده‌ای هستیم که به ده ختم میشه. مشتی به بدنه ماشین زدم و نالیدم: منو کجا میبری؟ نگه دار. حقیق کنان دست دور تنم حلقه کردم. جای جای لباس سفیدم پاره بود و پر از لکه‌های قرمز و داشتم با اون وضعیت به خونه برمیگشتم. طولی نکشید که ماشین جلوی در خونه آقا جون نگه داشت. جلوی در خونه‌ای که هنوز ریسه‌های عروسی رو از دیواراش باز نکرده بودن. ماشین کمی دورتر از در خونه نگه داشت و مردی که ازش وحشت داشتم از ماشین پیاده شد. با دیدنش وحشت زده خودم رو عقب کشیدم. هیچ نمیدونستم میخواد با هم چی کار کنه. اصلا بعد از اون رسوایی واسه چی منو برگردونده بوده. چفت در عقب وانت رو باز کرد و با یه حرکت بالا اومد. به سمتم خم شد و انگشت روی صورت پوشونده با پارچه سیاهش گذاشت و غرید: صدا در نمیاد. داشتم از ترس پس میافتادم. سری تکون دادم و با شیء ضعیفی گفتم. بیرحمانه بازوی زخمیمو گرفت و کشون منو از وانت بیرون انداخت. زمین خوردم و آخی از درد گفتم. مرد توی چشم هم زدنی منو همونجا وسط کوچه رها کرد. بعدم جلوم زانو زد و با صدایی که قرار بود کابوس شب‌های بعدم بشه گفت: اسمی از هم ببری چنان بی‌آبروت میکنم که مرگ تو آرزو کنی. میدونی که چه چیزایی ازت دارم. ساکت میشی. فهمیدی؟ خفه اون میگیری. اینو گفت و خودش به سرعت سوار ماشین شد و از اونجا دور. نیمه شب بود. اونقدر هوا تاریک بود که هیچ جنبنده‌ای تو کوچه نبود. به سختی از جا بلند شدم. با همون پای لنگم خودمو به سمت در خونه کشوندم. مشتی به در کوبیدم و چنگی به دیوار خشتی خونه زدم و سعی کردم مانع افتادنم بشم. ضعف کل بدنمو گرفته بود. باز شدن در که طول کشید، بی اختیار روی زمین نشستم و تو خودم جمع شدم. و دوباره مشتی به در کوبیدم که کمی بعد صدای قدم‌های بلندی به گوشم رسید و خیلی زود در چوبی خونه باز شد و صدای جیغ خفه فریده پیچی تو گوشم. فرشته! بیایید فرشته برگشته! جلوم زانو زد. با چشمایی که انگار می‌خواست از حدقه بیرون بزنه، دستی به صورت زخمیم کشید و نالید: خدا مرگم بده! چه بلایی سرت آوردن؟ چنگی به دستش زدم و با گریه ضعیفی گفتم: رضا کجاست؟ صدای قدم‌هایی به گوشم رسید و پشت بند چندین زن و مرد دورم جمع شدن. صدای خفی مردی به گوشم رسید که با قاطعیت گفت: این دختره بی‌آبرو رو بندازی تو زیر زمین. یکی زیر بازومو گرفت. از شدت شرم نمیخواستم حتی سرم رو بالا بگیرم. وارد حیاط بزرگ خونه که شدیم، کسی با عجله از پایین پله‌ها دوید. رضا بود. داداش رضا. تنها کسی که امید داشتم نجاتم بده. از بین جمعیت گذشت و وحشت زده به هم نزدیک شد. جفت بازوهامو از دست خواهرا کشید و محکم بغلم کرد. تن لرزونم تو بغل رضا کمی آروم گرفت که صدای هشدار آقا جون به گوشم رسید. رضا، بسه هرچی دل به دل این دختر دادی. ببرش زیر زمین. نمیخوام کسی بفهمه عروس فراری به خونه برگشته. زدم زیر گریه. چرخوندم دنبال مادرم. پشت جمعیت ایستاده بود و عمه زیر بازوشو گرفته بود و ریز ریز زیر گوشش حرف میزد. حتی جلو نیومده بود تا ببینه کوچکترین دخترش چی به سرش اومده و چرا شب عروسیش ناپدید شده. یا اصلا به قول اونا فرار کرده. رضا محکم جلوم در اومد. بذارید حرف بزنه آقا جون. یه نگاه به سر و وضعش بندازید. این دختر شبیه کسیه که فرار کرده یا کسی که دزدیده شده. آقا جون اساشو محکم به زمین کوبید و با تحکم گفت: بس رضا، این هم از این دختر زبون دراز حمایت کردی. هر بار رو گنداش سرپوش گذاشتی.
دیگه بهت اجازه دخالت نمیدم. سری ببرینش زیر زمین. این ریسه‌های مسخره رو هم جمع کنید. بی آبرویی تموم شد. همه برن خونه هاشون. رضا خواست مانع بشه که فشاری به دستش آوردم و بین گریه گفتم نکن داداش. میرم زیر زمین تا آقا جون یکم آروم بشه. رضا با غصه دست سردم و رها کرد. گریه نکنی یا میارمت بیرون از اونجا. میرم با آقا جون حرف میزنم بعد میام پیشت. فریده و آسیه خواهرام زیر بازومو گرفتن و منو به سمت زیر زمین بردن. از پله‌ها که پایین رفتم بوی ترشی و سرکه زد زیر دماغم. حالم داشت به هم میخورد. 2 روز شایدم 3 روز تمام بود که لب به غذا نزده بودم و بوی اون سرکه انگار داشت معدم رو تحریک میکرد. روی گلیم سوار در رفته کنج زمین نشستم. فریده که دلسوزتر بود جلوم زانو زد و با غصه نگاهی به صورتم انداخت. بمیرم برات. ببین چی به سرت آوردن. آسیه به تندی گفت گندی بوده که خودش زده. بی خود واسه این وزه دل نسوزون. فریده با خشم نگاش کرد. اخ تو سرت حساسیه. سر و وضع این دختر رو نمیبینی؟ کجا شبیه کسیه که فرار کرده؟ همون شبم بهتون گفتم فرشته اهل این کارا نیست. چقدر جلز و ولس کردم. گفتم برید پیگیر شید. شاید این دختر رو دزدیدن. همتون مسخرم کردید. والا که با گندایی که آقامون به زندگی ما زده بعید نیست این دختر رو سر انتقام دزدیده باشن. آسیه با حرص از جا بلند شد. همین تو و اون رضای احمق شیرش کردید که اینقدر وقیح شده. وگرنه هر کی جاش بود خودش رو زنده از بین میبرد. ولی بر نمیگشت خونه. فکر کردی بعد این چی میشه؟ آبروی ما تو ده رفته. عالم و آدم فهمیدن این از خدا بی خبر شب عروسیش فرار کرده. جواب قوم شوهر تو چی میدی فریده؟ کم طعنه و کنایه شنیدیم این مدت. حقیق کنا تو خودم جمع شدم. فریده با دلسوزی دستی به موهای پریشونم کشید. الهی قربونت برم. بمون میرم واسه لباس بیارم. از زیر زمین که بیرون رفتن نگاهی به لباسم انداختم. آستین لباسم پاره شده بود و رد زخمی که کمی عفونت کرده بود روی دستم باقی مونده بود و از شدت سوزشش آروم و قرار نداشتم. با دست دیگم آستینو پاره کردم و با همون پارچه آستین زخم دستمو بستم. کمی بعد فریده با یه دست از لباسای قدیمیم که گذاشته بودم تو خونه بمونه تا ننه ببخشه به فقیر و نیازمند برگشت. یه آفتابه مسی پر از آب و یه لگنم دستش بود. سری به سمتم اومد و کمک کرد لباسمو در بیارم. چشمش که به تن زخمیم افتاد جیغ خفه‌ای کشید. خدا مرگم بده. چی به سرت اومده فرشته؟ کار کی بود؟ اصلا چطور همچین اتفاقی افتاد؟ ناله از درد کردم و گفتم رضا کجاست؟ شب عروسی چه اتفاقی افتاد؟ رفته با آقا جون حرف بزنه جونم. میدونی که جز اون هیچ کسی حریف آقا جون نمیشه. حرف بزن فرشته. به من بگو چی به سرت اومده؟ اون شب آقا مجید که تنها برگشت ولوله‌ای به پاشو دیدنی. مردک احمق همون جلوی در جار زد که عروس فرار کرده. آقا جون رون میزدی اونش در نمی اومد. فردا شدن فرستاد سراغ مجید. حسابی به خدمتش رسیدن. گفت این مردک از اولم میخواست آبروی ما رو ببره. تهش هم زهرش رو ریخت. همون شب من و رضا رفتیم در خونه راضیه خانم. رضا پریشون حال بود. به خدا کم مونده بود گرگش بگیره. رفتیم راضیه رو سوال جواب کردیم. گفت سر ظهر وقتی داشتم موهاشو درست میکردم یکی واسش غذا آورد. بعد اون غذا حال فرشته به هم ریخت. اول قرار بود 8 شب کارمون تموم شه، اما فرشته اصرار کرد که 7 باید برم. منم تون کارا رو کردم و آرایشش رو تموم کردم تا سر ساعت بفرستمش. فرشته دردت به جونم آبجی. با من حرف بزن. بگو واسه چی 1 ساعت زودتر از وعدت با مجید از اونجا بیرون زدی؟ چرا نذاشتی راضیه همراهیت کنه؟ چرا گفتی خودت تنها میخوای بری؟ اصلا اون ناهار کوفتی رو کی واسط آورده بود؟ مجید میگفت اصلا واسط غذا نیورده. راضیه هم میگفت واسم سوال بوده چرا فقط داماد اومده دنبالش. نه سر و صدایی نه کلوش آباشی. فرشته تو واقعا فرار کرده بودی آبجی؟ تلخ گفتم اگه فرار کرده بودم اینجا چه غلطی میکنم فریده؟ اگه فرار کرده بودم این بلا سرم میومد. تن و بدن زخمی منو نمیبینی؟ تو هم شدی لنگه بقیه. فریده آهی کشید. آخه درست حرف نمیزنی که من بدونم چی به سرت اومده آبجی. به خدا قسم تو حرف بزنی من و رضا تا ته تهش پشتت هستیم. با غصه گفتم برو بگو رضا بیاد. فریده سری تکون داد. فکر کردی رضا چه کاری ازش ساخت از فرشته؟ اون بیچاره این 3 روز خواب به چشمش نیومده. اول که شب عروسی یه دعوای مفصل با مجید کرد و کار به زد و خورد کشید. مجید هوار میکشید و میگفت خواهرتون فراری بوده. رضا هم کفری شد. حمله کرد سمتش با مشت کوبید دهنش. اگه عموی مجید میونه رو نمیگرفت که این جنگ و دعوا تمومی نداشت.
به ما حق بده فرشته جان. آبرومون همه جا رفته. شدیم نقل محافل. این 3 روز کسی پاشو از این 4 دیواری بیرون نذاشته از ترس حرف مردم. حق داریم ازت جواب بخوایم. همونطور که داشت زخمای تنمو تمیز می‌کرد با قصه ادامه داد. خدا رحم کرد آقا نریمان عموی مجید بود. همه ازش حساب می‌بردن. مجید داشت سر و صدا می‌کرد. عموش دادی کشید سرش که خفه اون گرفت. بعدم خودش رفت آقا جون تنهایی حرف زد. گفت من نمیذارم آبروی نوت بره. به شرط اینکه تو هم بگردی و پیداش کنی و آبروی ریخته شده رو جمع کنی. خودش رحم کنه. معلوم نبود پشت درای بسته چه قول و قراری با هم گذاشتن. جمله فرید تموم نشده بود که در زیر زمین باز شد و چشمم به رضا افتاد. با اخمای در هم و کبودی گونه‌اش که تازه به چشمم اومده بود از پله‌ها پایین اومد. با بغض نگاش کردم. شرمندش بودم. بعد اون همه محبت و حمایت اینجوری آبروشو برده بودم و شرمندش کرده بودم. سرمو پایین انداختم. حتمی اومده بود برای سوال جواب کردنم. هیچ نمیدونستم باید چه جوابی بهش بدم. چی بهش میگفتم وقتی پای خودمم گیر بود. فریده از جا بلند شد و روی کرد به رضا. چی شد داداش؟ آقا جون اجازه داد ببرمش اتاق خودش. رضا کلافه روی آخرین پله نشست و گفت نه. گفت همینجا بمونه تا تکلیفشو روشن کنه. قرار شد صبح خبر بفرسته پی مجید. گفت اسم اینا سر زبون پیر و جوون این ده هست. مجید باید بیا تکلیف این وسط رو روشن کنه. وحشت زده گفتم مجید چرا؟ دلخور نگام کرد. با خجالت سرمو پایین انداختم. مجید چرا؟ فرشته میفهمی چه اتفاقی افتاده؟ میفهمی چه آبرویی از این خانواده رفته؟ فکر کردی اینا به سادگی میرفتن از اینجا؟ اگه نریمان خودشو وسط نمینداخت بلوایی به پا میشد که دودش تو چشم هممون میرفت و عواقب وحشتناکی واسمون داشت. شب عروسی کل مردم این ده فهمیدن عروس حاج غلام نیست. رفته؟ دزدیده شده؟ یا هر چیزی که تو اسمشو میذاری. اسمش سر زبون پیر و جوونه. تا اینجاش هم اگه آقا جون زندت گذاشته صدق سر قولش به نریمان و گردن گذاشتن منه. با خودم گفتم کاشون عوضی منو از بین میبرد. کاش خلاصم میکرد. اما با رسوایی منو نمینداخت جلوی در خونه ی آقا جون. هر چندون کثافت هدفش همین بود. رسوا کردن منو بی آبرو کردن خانواده‌ام. رضا از جا بلند شد و گفت فرشته با من حرف بزن. بگو چی به سرت اومده؟ کی تو رو برگردون در خونه؟ چرا زودتر از وعدت با مجید رفتی دم در؟ چرا همه چی علیه توئه؟ ده حرف بزن دختر. یه چیزی بگو تا این دل بیسته ها بارون بگیره. با بغض گفتم بهم اعتماد نداری؟ خیال میکنی واقعا فرار کردم؟ عصبی صداشو بالا برد. وقتی حرف نمیزنی، وقتی نمیگی چی شده، من چطور بهت اعتماد کنم؟ از کجا بفهمم کدوم بی پدری این بلا رو سرت آورده؟ آفتاب لعنتی که طلوع کنه دیگه من نمیتونم جلودار قوم شوهرت باشم. حواست هست؟ میفهمی؟ فرید شاکی گفت مگه نگفتی رضا بیاد حرف میزنی آبجی؟ خب ده حرف بزن دیگه. چرا ساکتی؟ به خدا فرشته آقا جون اگه از ترس نریمان نبود یه بلایی سرت می آورد. الانم نگاه نکن سراغت نیومده. نریمان که بیاد اگه اونا نبرنت آقا جون به حسابت میرسه. تا اون نیومده به ما بگو چی شده؟ چرا زودتر از خونه ی راضیه خانم زدی بیرون؟ چرا راضیه میگفت همش نگران بودی و بهش میگفتی کم آرایشت کنه؟ چرا حتی چادر سفیدتو سر نکردی وقتی میخواستی بری بیرون؟ فریده که معلوم بود دیگه گرگش گرفته ادامه نداد. از ترس و دلهوره تمام تنم میلرزید. انقدر اسم نریمانو برده بودن که ندیده ازش بیزار بودم. قبلا اسمشو از مجید زیاد شنیده بودم. عموش بود. عمویی که با پدر مجید از پدر سوا بودن. یه مرد 30 ساله که کل اهل خانواده‌شون با احترام ازش حرف می‌زدن. نریمانی که گویا تا اون لحظه جونم رو بهش مدیون بودم. اما تهش باید حقیقتو میگفتم. ولی چی میگفتم بهشون؟ چطور باور می‌کردن همچین چیزی رو؟ اصلا چطور رو میشد حقیقتو بگم؟ با صدای ضعیفی گفتم داداش از قبل مجید بهم گفته بود زودتر برم. گفته بود نمیخواد با ایل و طایفه بیاد دنبالم. میخواست تنهایی بیاد. منم هول کردم خواستم زودتر آماده شم. وقتی از در خونه راضیه خانم زدم بیرون هوا تاریک بود. یه ماشین یکم جلوتر ایستاده بود. بوق که زد گفتم حتما مجیده. سری رفتم سوار شدم که کسی منو با اون لباس نبینه. همین که سوار شدم اما دیدم راننده صورتشو پوشونده. تا خواستم پیاده شم یه دستمال گذاشت جلوی دهنم و بیهوش شدم. وقتی به هوش اومدم توی اتاق تاریک و بدون پنجره بودم. آخ که به خاطر دروغایی که سرهم کرده بودم صدام مثل چی میلرزید. اما خدا شاهد بود که روی گفتن حقیقتو نداشتم. رضا سری به نشونه افسوس تکون داد. خیال میکردم میخوای این مسئله رو حل کنم. جلوی همه در اومدم سینه سپر کردم. گفتم فرشته محاله به من دروغ بگه. خواستم بهت کمک کنم. اما تو انگار کمک منو نمیخوای. یالا فریده
بریم. شوهرت منتظره. تکلیف فرشته هم بمونه واسه وقتی که مجید و خانواده‌اش اومدن. فریده با غصه نگام کرد. نکن فرشته جان. با زندگی خودت بازی نکن. راستشو به ما بگو. شاید بتونیم کمکت کنیم. با تشر رضا فریده نگاهش رو از هم گرفت و جلوتر از اون از پله‌ها بالا رفت. تنها که شدیم رضا به سمتم اومد و با صدای گرفته‌ای گفت: فرشته، خودت میدونی تو رو سوای باقی خواهرا دوست دارم. میدونی که هر جا به هر شکلی تونستم پشت در اومدم. اما حالا نمیتونم. اینقدر شواهد و مدارک علیه تو هست که نمیتونم بزنم تو دهن هر یاوه‌گویی. با من حرف بزن. بهم بگو کدوم بی پدری این بلا رو سرت آورده. حرف بزن. التماست میکنم. اینا رو گفت و چند دقیقه منتظر موند. وقتی سکوت منو دید اما سری تکون داد و گفت: متاسفم که خودت نمیخوای کسی کمکت کنه. اما یادت باشه فرشته، بعدها ازم گله نکنی. من توانشو ندارم جلوی قوم شوهرت ازت طرفداری کنم. اینو گفت و با قدمایی سنگین و شونه‌های افتاده رفت بیرون و تنهام گذاشت. همونجا دراز کشیدم و تو خودم جمع شدم. گریم حتی لحظه‌ای بند نمیومد. نمیدونستم کار درست چیه. گفتن حقیقت اصلا میتونست دردی از هم دوا کنه یا فقط منو رسواتر میکرد. با بغض خیره شدم به سقف بالای سرم. میدونستم آقا جون از همچین خطایی به راحتی نمیگذره. مخصوصاً که خودشو صاحب اختیار ما میدونست. بعد تمام گندایی که آقام بالا آورده بود، حق داشت خودشو همه کاری زندگی ما بدونه. اونقدر فکر و خیال کردم که بالاخره به هر سختی بود روی همون گلیم کهنه و زوار در رفته‌ای که فریده واسم پهن کرده بود خوابم برد. نمیدونم چند ساعت گذشت که با صدای جیرجیر در باز شدم و هوشیار. انگار تازه فهمیده بودم روی زمین خوابم برده و کل تنم از ضربات بیرحمانه اون مرد درد میکنه. آخه خفه‌ای گفتم و تو جام کمی جا به جا شدم. هنوز چشم باز نکرده بودم که صدای عصای آقا جون به گوشم رسید. وقتی میکوبیدش زمین تن و بدنم میلرزید. به سختی از جا بلند شدم. آقا جون لامپ زرد رنگ زیر زمین رو روشن کرد و با چهره‌ای برزخی خیره شد بهم. حدس می‌زدم اول صبح باشه. لب گزیدم و سلام کردم. با چند قدم به هم نزدیک شد. انگار فلج شده بودم. حقم داشتم. بدون هیچ حامی جلوی مردی نشسته بودم که شک نداشتم اگه دست خودش بود سرم رو بیخ تا بیخ. به قول خودش دختر که رسوایی به بار آورد باید اول اونشو بریزی. بعد بیفتی دنبال مقصر اون رسوایی. حالا آقا جون جلوم وایستاده بود و من کم مونده بود سکته کنم از ترس. عصاشو بلند کرد و گذاشت روی مچ پام. و چنان کاری کرد که حس کردم جون از تنم رفت. آخه ضعیفی از درد گفتم و چهره در هم کشیدم که آقا جون با صدایی که سعی می‌کرد از چهار دیواری اون زیر زمین بیرون نره گفت: حقته همینجا چالت کنم. چنان آبرویی از هم بردی که دیگه نمیتونم تو این ده سرم رو بالا بگیرم. اش نشست روی گونم. فشاری که به اعصابش می آورد و بیشتر کرد و صداشو بالاتر برد. کی بوده؟ اسم. یه اسم به من بده. سکوتمو که دید خم شد و دستشو زیر چونم انداخت و با فشار دستش مجبورم کرد از جا بلند شم. حس می‌کردم هر لحظه ممکنه راه نفسم قطع بشه. چسبوندم به دیوار پشت سرم و فشار دستشو بیشتر کرد. همینجا اگه از بینت برم کسی جرئت نمی‌کنه بگه چرا. همه حقو به من میدن که این رسوایی رو تمومش کردم. سنش بالا بود اما اونقدر از من خشمگین بود که شک نداشتم به راحتی میتونست خلاصم کنه. نفسم به شماره افتاده بود و دست و پا میزدم تا راه نفسی باز بشه. اما آقا جون لحظه به لحظه فشار رو بیشتر میکرد. اشک کل صورتمو خیس کرده بود. هرچند خودم رو لایق مرد میدونستم اما تمام تلاشمو میکردم تا راه نفسی باز بشه برام. اما درست لحظه‌ای که فکر می‌کردم دیگه همه چیز تموم شده و زندگی من قراره تو همون زیرزمینی که پر بود از آبگوره و ترشی تموم بشه، در زیرزمین با صدای ضربی بلند باز شد و صدای فریاد رضا به گوشم رسید. چی کار می‌کنید آقا جون؟ ولش کنید. آقا جون با حرص رهام کرد. تو یه لحظه انگار اکسیژن با حجم زیادی وارد ریم شد و به سرفه افتادم. روی زمین نشستم و دستی به رد بیرحمانه دست آقا جون روی گردنم کشیدم. و به سختی زمزمه کردم. داشتم خفه می شدم. رضا سراسیمه به سمتم اومد. شونمو گرفت و سرمو بالا آورد و نگران گفت: فرشته، خوبی آبجی؟ نگاه تندی به آقا جون انداخت. چی کار میکنید آقا جون؟ قرار بود تا اومدن مجید کاری به کارش نداشته باشید. ما با هم حرف زده بودیم. شما قول داده بودید. آقا جون فریاد زد: باید حرف بزنه. باید قبل از اومدن مجید و خانواده‌اش زبون باز کنه و بگه چه غلطی کرده. رضا، من این آبرو رو ذره ذره جمع نکردم که این دختر یه دفعه به بادش بده. این هر جایی باید زبون باز کنه و حرف بزنه. باید. وقتی این حرفو میزد ته عصاشو محکم به زمین میکوبید.
رضا سری به نشونه افسوس تکون داد و دستی به شونه من زد. خوبی فرشته؟ بهتری؟ سری به نشونه مثبت تکون دادم. رضا بلند شد و رفت سمت آقا جون. آقا جون، قربونت برم. بیا بریم. به خدا واسه قلبت ضرر داره این همه هرس و جوش. نریمان که خودش خبر فرستاده. گفت این قائله رو ختم به خیر میکنه. گفت نمیذاره آبروی کسی بره. الان بلایی سر فرشته بیاد، آبروی شما برمیگرده. آقا جون توفی به سمتم انداخت و گفت این دختر که نیست و نابود بشه، آبروی منم برمیگرده. من بی غیرت نیستم که ناموسم شب عروسی فرار کنه و بشینم و تماشاش کنم. فردا روز همین مردم چی بهم میگن؟ 1000 جور انگ بهم نمیزنن که نتونستم حریف رسوایی خانواده‌ام بشم. این دختر رو که چال کنم حساب کار دست باقی دخترای ده میاد که دست از پا خطا نکنن. حقیق کنان تو خودم جمع شدم. رضا بازوی آقا جون رو گرفت. شما قول دادی آقا جون. به نریمان قول دادی کاری به کار فرشته نداشته باشی. بیا بریم. اذان صبح بلند شده. مردم عادت دارن شما رو سر صف نماز ببینن. به خدا خوبیت نداره. با همین حرفا به هر سختی بود آقا جون رو بیرون برد. با رفتنشون انگار تازه راه نفسم باز شد. جای دست آقا جون به شدت درد می‌کرد و شک نداشتم رد دستش روی پوست روشنم بعد جور خودنمایی میکنه. با حالی خراب دوباره دراز کشیدم. طولی نکشید که چشمم گرم شد و با گریه خوابم برد. با صدای داد و فریاد و لگدایی که به در زیر زمین می‌خوردم و سراسیم چشم باز کردم. صدای فریاد مجید رو شناختم. داشت به در لگد میزد و اسممو صدا میزد. بیا بیرون فرشته. بیا بیرون ببین چه گندی با آبرو حیثیت من زدی. قلبم از شدت تپش از سینم میخواست بزنه بیرون. هیچ صدایی از آقا جون رضا نمیومد. به آقامم که امیدی نداشتم از همون اول. کمی بعد صدای بم و مردونه‌ای به گوش رسید. بس مجید، با جنگ و دعوا که چیزی درست نمیشه. اومدیم اینجا حرف بزنیم، مشکل رو حل کنیم. آقا رضا، حاجی کجاست؟ صدای ضعیف رضا به گوشم رسید. آقا جون هنوز مسجده. تشریف بیاری تو سالن. منم فرشته رو میارم. مجید لگدی به در زد. تو میای بیرون دیگه. ببین من با تو چی کار میکنم. صداشون که دور شد تازه فهمیدم چقدر بدنمو منقبض کردم و یه گوشه جمع شدم. شفت در زیر زمین باز شد و رضا با اخمایی در هم سرکی به داخل کشید. بیا بیرون. اومدن تکلیف تو روشن کنن. ترسیده جلو رفتم. حالا چی میشه داداش؟ رضا نگاه تندی بهم انداخت و گفت چی میشه؟ مگه دیشب نگفتم حقیقتو بهم بگو تا من خاک بر سر برات یه کاری بکنم؟ الان چه کار میتونم برات بکنم وقتی حتی خودم هم حقیقتو نمیدونم و نمیتونم هیچ جوره جلوی خشم قوم شوهرتو بگیرم؟ زود باش فرشته. باید بریم تو سالن. با قدمای لرزون و بدنی دردناک دنبالش راه افتادم. از زیر زمین که بیرون زدیم با ترس و لرز گفتم آقا جونم هست. رضا به سردی گفت اونم کم کم پیداش میشه. فرشته، اینا عین من نیستن که تو سکوت کنی و اونا هم چیزی نگن. حقیقتو نگی بیچارت میکنن. بیچاره. رسیدیم در سالن. چونم میلرزید و با درموندگی گفتم داداش تو هستی دیگه. دلخور نگام کرد و سری به نشونه افسوس تکون داد. اگه اصل ماجرا رو میدونستم آره، اما الان نمیدونم چطور میتونم ازت دفاع کنم. اینو گفت و در سالن رو باز کرد و اشاره کرد داخل برم. تمام بدنم میلرزید. میدونستم این رسوایی برای هر کسی سنگینه. حتی واسه مجیدی که تو کل اون یه سال نام زدی یه بارم صدای بلندش رو نشنیده بودم. وارد سالن که شدم مجید به محض دیدنم فریادی زد و حمله ور شد سمتم. ترسیده به رضایی که پشت سرم بود پناه بردم و از پشت سرش خیره شدم به مردی که انگار حرفش عجیب خریدار داشت واسه مجید. نریمان بود. مرد قد بلند و چارشونه‌ای که نمیدونم چرا نگاه کردم به صورتش دلهوره به جونم مینداخت. صورت کشیده و استخونی داشت با یه بینی کشیده و چشم و ابروی مشکی. یه بار دیده بودمش. همون سال اول یا دومی که اومده بودیم ده. تو یکی از مراسمای محلی از دور دیده بودمش که چطور مردم بهش احترام میذارن. نریمان با اخمایی در هم تشری به مجید زد. برگرد سر جات مجید. قرار بود بیایم حرف بزنیم. قرار شد این ماجرا رو من حل کنم. مجید به تندی گفت حرف بزنیم نریمان. با دختری که گند زده به آبروی کل خانواده چه حرفی دارم بزنم من؟ نمیبینی نگاه خیره‌ای در همسایه رو؟ چی بگم بهشون؟ بگم عروس فراریم بعد از 3 روز برگشته و منم پی بی غیرتی رو به تنم مالیدم و دارم میرم با سلام و صلوات برش گردونم خونم. همون موقع در سالن باز شد و آقا جون با اخمایی در هم وارد. بدون اینکه نگاهی به من بندازه به سمت نریمان رفت و با احترام باهاش احوالپرسی کرد. تا اون روز ندیده بودم آقا جون به یه نفر اینقدر احترام بذاره. اونم به مرد جوونی با سن و سال نریمان که جای بچهش بود. نریمانم با احترام جوابش رو داد. آقا جون اشاره کرد تا همه بشینن. منم با ترس و لرز چسبیده به رضا کنج سالن نشستم. آقا جون داشت تسبیح مینداخت و مجید آشکارا هرس میخورد.
آقاش و مادرش هم همراهش بودن. با اخمایی در هم کنار هم نشسته بودن و احتمالاً به احترام آقا جون و نریمان بود که حرفی بارم نمی‌کردن. بعد از سکوتی کوتاه اما بالاخره نریمان گلویی صاف کرد و گفت: حاجی، ما اومدیم تا این رسوایی همینجا تموم بشه. مادر مجید به تندی گفت: 3 روزه دارم جواب فامیل و دوست و آشنا رو میدم. آبروی ما رفته. آب ریخته شده هم که به جوب بر نمیگرده. نریمان نگاه تندی به زنداداشش انداخت و با حالت هشدار گفت: زنداداش، قرار شد بیایم این مسئله رو حل کنیم. با جنگ و دعوا هیچی حل نمیشه. مگه اینکه شما بخواید این جنگ رو ادامه بدید. اون وقت من دیگه نیستم. و خواست از جا بلند شه که مجید و پدرش و حتی مادرش به حول و ولا افتادن و به سختی نگهش داشتن. برام سوال بود این مرد جوان که فقط چند سال از مجید بزرگتر بود چی داشت که انقدر ازش حرف شنوی داشتن. تو فکر و خیالم غرق بودم که آقا جون حرفشو تو یک کلام زد: عقدش کن جوون. به همه میگیم فرشته اون شب مریض احوال بوده. تو اتاقش از حال رفته بوده و ما خبر نداشتیم. ستاره خانوم مادر مجید با طعنه گفت: مردم بلا نسبت باید احمق باشن که همچین چیزی رو باور کنن حاجی. انگار ماجراهای اون شب و یادتون رفته. آقا جون با تندی جوابشو داد: باور میکنن. وقتی ما بگیم باور میکنن. وقتی پسرت با عزت و احترام بیاد و فرشته رو عقد کنه همه باور میکنن هیچ رسوایی وسط نبوده. چنگی به بازوی رسا زدم. آقا جون که نمیدونست چه اتفاقی واسه من افتاده. نمیدونست من توی هجله که برم باید چه خاکی به سرم بریزم. مجید گردن صاف کرد و گفت: من باید بدونم دختری که قرار عقدش کنم این 3 روز رو کجا بوده؟ چرا فرار کرده؟ با کی بوده؟ اصلا شما میگید دزدیدنش. خیلی خوب. کی بوده که دزدیدتش؟ من باید بدونم زنی که قراره باهاش سر روی بالش بذارم چرا منو شب عروسی قال گذاشته؟ اونم زنی که ادعا میکرد دوستم داره. نمیشه هر کی هر غلطی خواست بکنه و بعدم انگار نخانی رفته و نخانی اومده. اشکال صورتمو خیس کرده بود. همه جوری به من نگاه میکردن که انگار راهی جز جواب دادن نداشتم. واسه همین با صدای گرفته‌ای گفتم: نمیدونم. نمیشناختمش. صورتشو پوشونده بود. من حتی صداش رو هم نشنیدم. به خدا راست میگم. آقا جون نگاهشو ازم گرفت. میتونم حقیقتو از زیر زبون نوام بکشم بیرون. اگر گفتم بیاید اینجا تا همه چیزو تموم کنیم، علتش فقط آقا نریمان بود که گفت بهتره هر چه زودتر این رسوایی تموم بشه. ستاره خانم پرغیظ نگام کرد و گفت: اصلا پسر من چرا باید این دختر رو عقد کنه؟ همچین دختر بی آبرویی ارزونی خودتون. نریمان مجددا با هشدار زنداداشش رو صدا زد تا زبون بده هم بگیره که آقا جون به سردی گفت: عقدش کنه، دستشو بگیره و ببره خونش. بعد برید براش یه زن دیگه بگیرید. هر زنی رو که خواست. فرشته هم غلط میکنه اعتراض کنه. با چشمای خیس ازش به رضا نگاه کردم. رضا سری به نشونه ی افسوس تکون داد. میدونستم دیگه کاری ازش بر نمیاد. خودم هم که جرأت اعتراضی نداشتم. همین که کتک نخورده بودم و کسی کاری به کارم نداشت باید شکر میکردم. نریمان سری تکون داد. عقدش میکنه حاجی. عقدش میکنه. ما نمیخوایم اسممون بشه لقلقه زبون پیر و جوون این ده. عقدش که کنه مردم کم کم همه چی یادشون میره. ستاره خانم اما سری گفت: باشه، عقدش کنه. اما به بچه منم حق بدید نتونه با این دختر زندگی کنه. مجید من چشم و دل پاکه. بچه من اونقدر ساده است که باورش نمیشد عروسش قالش گذاشته. حقش نیست با همچین دختر هیله‌گری ازدواج کنه. میخواید رسوایی تموم شه؟ باشه، حرفی نیست. اما ضمانت بدید مجید هر وقت خواست میتونه بره زن بگیره. اسم این دختر که از سر زبون افتاد، بچه منم بره یه زن آفتاب مهتاب ندیده بگیره تا آرزو به دل نمونه. برای چند لحظه‌ای همه سکوت کردن. قلبم تون تون میزد و از ترس اینکه آقا جون این شرط رو قبول کنه و منو بیچاره تر از اونی که هستم بکنه داشتم سکته میکردم که بالاخره آقا جون با صدای گرفته‌ای گفت: عقدش کنه، بعد با هر کی میخواد وصلت کنه. تیر خلاص رو آقا جون زد. نریمانم سری تکون داد و حرفش رو تایید کرد. هر دو انگار دست به دست هم داده بودن تا منو بیچاره تر از اون چیزی که هستم بکنه. و قسمت دردناک ماجرا این بود که منم حق اعتراض نداشتم. قرار مدار عقد گذاشته شد. این بار قرار بود تو خلوت عقد کنیم و یه مراسم کوچیک برای بستن دهن مردم بگیریم. مجید که مشخص بود چشم دیدن منو نداره با نفرت گفت: من دیگه واسه مراسم عروسی قرونی خرج نمی‌کنم. نریمان اما با آرامش گفت: خرج عروسی با من. فقط خیلی زود همه چیز باید تموم بشه. مجید دوباره سنگ انداخت. قرونی هم مهریه‌اش نمی‌کنم که فردا روز همین مهریه رو نکنه زور دستش. آقا جون سرشو پایین انداخت. تو دلم گفتم: خاک بر سرت. خاک بر سرت فرشته که تو بودی که این مردو شرمنده و رو سیاه کردی. آقا جون دوباره گفت: مهریه‌ش هم هر چی خواستید. اختیارش دست شماست. اینو گفت و از جا بلند شد. آقا نریمانم سری بلند شد و
دست آقا جون رو گرفت و با اطمینان گفت همه چی به خیر و خوشی تموم میشه حاجی. خیالتون راحت. آقا جون سری تکون داد و بی حرف بیرون رفت. با رفتنش ستاره خانم با نفرت گفت من باید این دختر رو قبل از عقد ببرم معاینه، وگرنه. نریمان حرفش رو قطع کرد. نگاه تندی بهش انداخت و گفت تمومش کن زنده داشت. بهم گفتید باهاتون بیام این قائله رو ختم کنم. ما با هم حرف زدیم. حق ندارید این همه سنگ بندازید جلوی این وصلت. آخر همین هفته مراسم عقد به پا میشه. و بعد به سمت برادرش برگشت و با جدیت ادامه داد اگه پسر جربوزه جمع کردن این گندو نداره خودم عقدش میکنم. منتها بعدش دیگه هیچی اونجوری که تو میخوای نمیشه داداش. اگه میگفتم ضربان قلبم به 1000 رسیده والا که دروغ نبود. پدر مجید بدون اینکه سرش رو بالا بگیره گفت آخر همین هفته عقدش میکنه داداش. تو غمت نباشه. بعدم همه به جز مجید از اتاق بیرون رفتن. مجید با کینه نگام کرد. بیچارت میکنم فرشته. خیال نکن با این عقد همه چی تموم میشه. اینجا تازه اولشه. بلایی سرت بیارم مرگت رو آرزو کنی. اینو گفت و توفی انداخت تو صورتم که باعث شد رضا با خشم از جا بلند شه و تو چشم هم زدنی با مجید دست به یقه بشن. رضا که تلاش می‌کرد صداش از چهاردیواری اتاق بیرون نره یقه مجیدو گرفت و از لای دندونای کلید شدش خورید. از خدات باشه خواهر منو عقد کنی بی وجود. فکر کردی خبر ندارم از قبل این عقد چقدر جیب گشادت پر میشه؟ اینو گفت و مجیدو هل داد سمت در. مجید اما تا لحظه آخر داشت جوری نگاه می‌کرد که شک نداشتم اگه تو خلوت گیرم مینداخت بعد بلایی سرم میآورد. رضا با خش لگدی به در زد و محکم به هم کوبیدش. از ترس تو خودم جمع شدم. چنگی به موهاش زد و با درموندگی گفت چرا حقیقتو نمیگی فرشته؟ چرا به من نمیگی چی به سرت آوردن؟ گریم شدت گرفت و سرمو انداختم پایین. رضا نزدیکم شد. مچ دستمو گرفت و با غصه گفت به خداوندی خدا قسم اینجوری نمیتونم بهت کمک کنم فرشته. نمیتونم جلوی بقیه در بیام. اینجوری منم میشم یکی لنگه بقیه که میگن فرشته شب عروسیش فرار کرده و رسوایی به بار آورده. ده با من حرف بزن دیگه. بگو چی به سرت اومده تو اون 3 روز لعنتی. بگو. اینو گفت و محکم با مشت به پیشونیش کوبید. با گریه گفتم نکن با خودت اینجوری داداش. به خدا نمیدونم. من نمیدونم کی این بلا رو سرم آورده. نمیدونم کجا بودم. من هیچی نمیدونم. اینو گفتم و دوون به سمت زیر زمین رفتم. چی میگفتم به رضا؟ چی داشتم بگم اصلا؟ برگشتم کنج زیر زمین. پاهامو تو شکمم جمع کردم و خیره شدم به یه نقطه. اشکی روی گونم نشست و به این فکر کردم که چی شد؟ چی شد این بلا سرم اومد؟ چی شد که درست شب عروسی رسوا و بی‌آبرو شدم؟ با خودم گفتم فرشته بیچاره، ببین کارت به کجا رسید که هنوز عقد نکرده میخوان سرت هوو بیارن و تو هم مجبوری ساکت باشی و دم نزنی. همه چیز خیلی زودتر از چیزی که فکرش رو میکردم جفت و جور شد. این بار مهمونا خیلی کمتر بودن. نه ریسه بستن به حیاط، نه ساز و دهل به راه انداختن، نه حتی منو برای آرایش کردن از خونه بیرون بردن. آقا جون میگفت هر چی سر و صدا کمتر بهتر. هرچند نریمان نظر دیگه ای داشت. رضا ریشگه رو گذاشته بود و منو از زیر زمین بیرون آورده بود. رفته بودم حمام و بعد از چند روز انگار جون تازه‌ای گرفته بودم. تو اتاقم نشسته بودم و داشتم موهای بلندم رو شونه می‌زدم که مادرم وارد اتاق شد. با رنگ و رویی پریده و چشمای قرمز. با بغض نگاش کردم. کل اون چند روزی که حبس بودم توی اون زیر زمین لعنتی حتی یه بار نیومده بود حالمو بپرسه. هرچند باید بهش حق میدادم. چی کار داشت به دختر بی آبرویی که درست شب عروسیش غیب شده بود؟ با بغض سرمو پایین انداختم که نزدیکم شد. بیجون کنارم نشست و بعد از سکوتی کوتاه گفت نمیخوای حرف بزنی؟ نمیخوای بگی چی شده؟ با صدای گرفته‌ای گفتم دیر نیومدی واسه حرف زدن با دخترت؟ یهو با این حرفم شاکی شد. رضا نیومد. فریده و آسیه نیومدن. اون داداش بیچارت کم جلوی این و اون سینه سپر کرد. میخواستی حرف بزنی به اونا میگفتی. دستامو دور بازوام حلقه کردم و از پنجره خیره شدم به حیاط. پس وقتی میدونی نمیخوام حرف بزنم واسه چی اومدی؟ از جا بلند شد. سری به نشونه ی افسوس تکون داد و تا جلوی در رفت اما مکسی کرد و به سمتم برگشت. با تردید گفت نکنه. با بغض نگاش کردم. باید میفهمید. خیلی زودتر از اینا باید میفهمید. نگاه پر اشکمو که دید آهی از ته دل کشید و بیرون رفت. نریمان اومده بود. از لای پنجره باز شده صدای حرف زدنش با آقا جون رو از تو حیاط میشنیدم. داشت در مورد مراسم باهاش حرف میزد. میگفت اگر مراسم رو مختصر بگیریم جواب مردم رو چی بدیم؟ میگفت باید جوری رفتار کنیم که انگار نخانی رفته نخانی اومده. جوری که انگار اتفاق چند روز قبل از ذهنمون پاک شده. اصلا خیال کنیم این بار اوله دارن عروسی میکنن.
آقا جونم هرچند به قول خودش من ارزش یه هله پوک نداشتم، اما اعتبار و آبروش دنیایی میارزید. برای همین روی حرف نریمان حرف نزد و نیم ساعت بعدش چند تا از جوانای فامیل برای دومین بار تو 10 روز اخیر مشغول ریسه زدن تو حیاط شدن. فریده و آسیه برای گرفتن لباس عروس و دسته گل و سفره عقد رفته بودن شهر و راضیه خانم اومده بود خونه تا دستی به سر و صورت من بکشه. البته که نمیتونست جلوی کنجکاویشو بگیره و دلش میخواست بفهمه چی به من گذشته که با صورتی بیروح و تنی زخمی جلوش نشستم و شدم عروسک خیم شبازی برای حفظ آبرو و اعتبار مردای زندگیم. داشت کارشو انجام میداد که فریده لباس عروسم رو آورد. حتی فکرشم نمی‌کردم برای دومین بار تو کمتر از 10 روز بخوام لباس عروس بپوشم. لباسی که این بار برخلاف سری قبل تو انتخابش هیچ نقشی نداشتم. صدایی تو سرم گفت مگه تو انتخابای دیگه نقشی داشتی؟ داری عروس میشی فرشته. عروسی که قراره خیلی زود هوو بیاد سرش. حتما واسه حفظ آبروی آقا نریمانم واسه هووم یه مراسم بزرگ میگیرن. حتما اونم 7 قلم آرایش میکنن و دستشو تو دست مجید میذارن. مجید. آخ که دلمون بود. از دست خودم عصبانی بودم. عصبانی که چرا هنوز مجیدو دوست دارم. یاد محبتای اون 1 سال نامزدیش میافتادم و دلمو خوش میکردم که اونم هنوز دوستم داره و منم میتونم با زبون نرم منصرفش کنم از زن دوم گرفتن. که یهو صدایی تو سرم پیچید که گفت شب هجله رو میخوای چیکار کنی بیچاره؟ این بار راضیه مستقیم از ستاره خانم دستور گرفته بود. قرار بود غلیظ‌تر رو روی شم کنه تا کبودی‌های صورتم مخفی بشه. چشمامو جوری پرنقش و نگار کرده بود که هر کسی قرمزی چشمامو میدید ربطش میداد به آرایش سنگینم. نه گریه‌های گاه و بیگاهم. روی گونه‌هامو چنانی سرخاب سفیدام مالیده بود که کبودیای روی گونه‌ام مشخص نشه. با کمک فریده لباس عروسمو تنم کردم. انگار یه پرتقال گنده راه گلوم رو سد کرده بود. جوری که حتی نمیتونستم آب دهنمو قورت بدم. لباسو که پوشیدم راضیه خانم تند و فرز مشغول مرتب کردن موهام شد. چنگی به دست فریده زدم و نالیدم. میخوام باهات حرف بزنم. در واقع میخواستم ازش کمک بگیرم. با خودم گفتم شاید فریده تنها کسی باشه که دلش به حالم بسوزه و کمکم کنه. راضیه خانم که دید دارم خیره نگاش میکنم اخماش درهم شد. من میرم آب بخورم. فقط زیاد طولش ندید. وقت کمه، موهای تو هم بلند و پرپشت. بعدم غرغر کنم بیرون رفت. همین که رفت با صدای آرومی نالیدم یه کاری برام بکن فریده. من امشب چی کار کنم؟ فریده اخمی کرد و گفت یعنی چی کار کنم آبجی؟ نکنه. وسیله محکمی به صورتش کوبید. خدا مرگم بده. نکنه. آره فرشته. با بغض سری تکون دادم. فریده 2 دستی کوبید فرق سرش و با حرص و جوش گفت اینو الان میگی؟ این همه وقت اومدم از زیر زبونت حرف بکشم، چرا لالمونی گرفته بودی؟ اش نشست روی گونم. فریده با حرص گفت گریه نکن. این خدا از روی زمین ورد داره. بیا بریم داخل یه چیزی بخور تا نیومدن دنبالت. با چشم و ابرو اشاره‌ای بهم کرد که فهمیدم میخواد مشکله. بیا بریم داخل آبجی. از ظهر تا حالا هیچی نخوردی. بیا بریم یه چیزی بهت بدم بخوری تا دنبالت نیومدن. با چشم و ابرو اشاره‌ای بهم کرد که فهمیدم میخواد مشکل شب هجله رو حل کنه. دنبالش راه افتاد. با چشم و ابرو اشاره‌ای بهم کرد و فهمیدم میخواد چیکار کنه. میخواست اون شیشه‌ای که قرار بود به دستم برسونه. وارد اتاق که شدم فرید سینی برنج و خورش یخ کرده رو جلوم گذاشت و وقتی مطمئن شد کسی پشت در پالگوش نایستاده گفت بیا قایمش کن فرشته. یه شیشه کوچیک بود درست قد 2 بند انگشت که کف دستم گذاشت و انگشتامو جمع کرد. سری گذاشتمش تو یقه لباسم که فریده با دلهره گفت به وقتش فرشته. به وقتش وقتی اتاق تاریکه و مجید هوش و حواس درستی نداره اینو بریز رو ملحفه. حواستو خوب جمع کن. یه وقت هول نشی مجید بفهمه ها. دیدی که حالا هواش دست خودش نبود. دیدی که اونقدر خورده بود که حالش به قاعده نبود. خیلی راحت میشه گولش زد. این شیشه سند پاکی توه. اینجوری شاید خیالشون راحت بشه که تو اون 3 روزی که نبودی دامنت لکه‌دار نشده. تهشم بی خیال زن دوم گرفتن واسه مجید میشن. میشنوی چی میگم فرشته؟ این شیشه میتونه زندگی و آینده‌تو تغییر بده. اما اگه نتونی درست ازش استفاده کنی. چشماشو محکم رو هم فشار داد و سرشو تکون داد. انگار میترسید از تصور اینکه چیزی خلاف اونچه که باید اتفاق بیفته میترسید.
گریه نکن، آرایشت خراب میشه. بعد چرخی توی اتاق زد و کلافه به سمتم اومد. راه داره. منو ببین فرشته، باید زرنگ باشی. باید جوری مجیدو از خود بیخود کنی که حواسش از اون دستمال کوفتی لعنتی پرت بشه. تو اتاق تاریک. میفهمی چی میگم؟ یه شیشه کوچیک میارم. از اون مایع قرمز خودت میگیری تو مشتت. بعدم جوری که نفهمه میریزی روی ملحفه زیر پات. فهمیدی؟ یا نه؟ اگه زخمی بشی میفهمه. من خودم واسه جور میکنم. فقط تو رو خدا خودتو جمع کن. نذار ننگ این بی‌آبرویی هم بمونه برامون. به خدا گندی که تو زدی زندگی ما رو هم نابود کرده. بعد این همه سال آبرو داری، زبون من و آسیه جلوی قوم شوهر کوتاه شده به خاطر تو. سکوت و حال بعدمو که دید کمی ملایم‌تر شد. حالا نمیخواد بهش فکر کنی. من سر فرصت مناسب شیشه رو بهت میرسونم. فقط باید زرنگ باشی. حرفش تموم نشده راضیه خانم با چهره‌ای در هم برگشت و شروع کرد به بیگودی پیچیدن دور موهام. ساعت از 8 شب گذشته بود وقتی کارش کامل تموم شد. برای آخرین بار ماتیکم رو تمدید کرد و چند قدمی عقب رفت. با دقت نگاهی به صورتم انداخت. خیلی خوب شدی. فقط حواست باشه زیاد نخندی. خیلی هم حرف نزنی آرایشت خراب نشه. خبر نداشت از دل اون من انگار. راضیه خانم بساطش رو جمع کرده بود و رفته بود و من منتظر بودم یکی بیاد و منو به حیاط ببره. صدای ساز و دهل اونقدر بلند بود که احتمالاً تا 7 خونه اون ورترم میرفت. اینجوری همه میفهمیدن نوه هاش صابر داره عروس میشه. بالاخره بعد از ساعتی در اتاق باز شد. رضا بود. با غمی عمیق وارد اتاق شد. چشمش که بهم افتاد سری سرش رو پایین انداخت و با انگشت فشاری به چشماش آورد. مکث کوتاهی کرد و بعد با لبخندی غمگین سرش رو بالا گرفت. نزدیکم شد. تمام تنم داشت میلرزید. کاش چشم می‌بستم و زمان برمیگشت به چند سال قبل، به اون روز نحسی که جرقه بدبختیم زده شد. کاش می‌مردم و رضا رو اینجوری نمی‌دیدم. دستی به بازوم کشید و آهی از ته دل کشید. چند بار بغضش رو قورت داد تا بالاخره تونست لب باز کنه. و با صدای ضعیفی گفت: کاش قدرتشو داشتم فرشته. کاش اونقدر قدرت داشتم تا دست تو بگیرم و از اینجا ببرمت جایی که هیچ کس نتونه عذابت بده. اشک روی گونم نشست. فرو رفتم تو بغلش. به جهنم که آرایشم خراب میشد. کجای اون مراسم شبیه یه عروسی واقعی بود که عروس شبیه باشه. رضا با مکث کوتاهی دست دور کمرم حلقه کرد و با صدای ضعیفی گفت: ببخش منو فرشته. ببخش که اونقدر قوی نبودم که نجاتت بدم. ببخش که نخواستم و نتونستم حرف دلم رو بهت بزنم. گیج شده بودم. نمیفهمیدم چی میگه. اصلا دلیلی نداشت من رضا رو ببخشم. اون تمام تلاششو کرده بود تا من کمترین آسیب رو ببینم. فریده میگفت اگه رضا نبود آقا جون زندت نمیذاشت. میگفت 100 بار آقا جون خواسته بیا تو زیر زمین و به قول خودش لکه ننگ رو پاک کنه. اما هر بار رضا مانع شده. به سختی از بغلش بیرون اومدم. چی میگی داداش؟ تو جون منی. تنها کسی که پشتم بودی. تو حلالم کن که آبروتون رو بردم. فقط میخوام اینو بدونی من راضی نبودم. راضی به این بی‌آبرویی نبودم. من نخواستم اینجوری شرمنده بشی. دست دور بازوم حلقه کرد و به آرومی اشک روی صورتم رو پاک کرد. لبخند بزن فرشته. نمیخوام دشمن شاد بشیم. اومدم ببرمت. با غصه گفتم: تو مجید نمیاد. لبخند تلخی زد. همیشه آرزوم بود خودم تو رو تا جایگاه عروس ببرم. دوست نداری به آرزوم برسم؟ با بغض سری تکون دادم و دستمو حلقه کردم دور بازوش. دلم به رفتن نبود، اما مگه میتونستم به رضا نبگم؟ تور سبز رنگی روی سرم انداخت، جوری که هیچ جا رو نمیدیدم. دستمو گرفت و با اطمینان گفت: من راهو نشونت میدم. بعد مدت‌ها انگار این حرف آبی شد رو آتیش درونم و با خودم گفتم: تو رضا رو داری فرشته، پس قصه نخور. تا وقتی رضا هست کسی نمیتونه اذیتت کنه. صدای کلو، سوت و دست زدن از هر گوشه‌ای به گوشم میرسید. شاید واسه همه سوال بود چرا خبری از مجید نیست و داداشم داره منو به جایگاه عروس میبره. شاید همه مهمونا میدونستن این یه مراسم سوری برای بستن دهن مردمه. شاید همه عین من داشتن نقش بازی میکردن. با کمک رضا از تخت آهنی بالا رفتم و با احتیاط از کنار سفره عقدی که واسم چیده بودن گذشتم و روی صندلی نشستم. رضا لباسمو مرتب کرد و زیر گوشم گفت: نگران نباش، الان سر و کله مجیدم پیدا میشه. زیر لب تشکر کردم و از زیر تور سبز رنگ خیره شدم به سفره عقد که فقط بخشیش رو میتونستم ببینم. که طولی نکشید که صدای عمه به گوشم رسید که با شوق گفت: خانوما راهو باز کنید، آقای داماد اومده. دلهره افتاد به جونم. انگاری که قلبمو تو مشتش گرفته بود. عرق سردی روی گردنم نشسته بود و شک نداشتم اگه تور از روی صورتم کنار میرفت، رنگ پریدگی صورتم از زیر اون همه آرایشم مشخص بود. مجید خودشو روی صندلی کنارم انداخت و نفس عمیقی کشید.
که بوی نوشیدنی زد زیر بینیم و حالمو بدتر کرد. خودشو به سمتم کشون. بوی نفسش داشت حالمو به هم میزد که با لحن کشیده‌ای گفت خدا بهت رحم کنه فرشته. فقط خدا بهت رحم کنه. جمع شدم تو خودم و تا جایی که میتونستم ازش فاصله گرفتم. عمه فرز از تخت بالا اومد. تشری به من زد و ازم خواست نزدیکتر به مجید بشینم و با صدای آرومی رو به مجید گفت میخوای آبروی ما رو ببری آقا مجید؟ یادت رفته عمو چی گفت؟ مجبوری نقش بازی کنی. یالا جمع کن خودتو جوون. مجید سرخوش چشم میگفت. اونقدر خورده بود که نمیدونستم چطور خودشو تا اونجا رسونده. عاقد مشغول خوندن خطبه عقد شد. اهم قرآنو گذاشت تو دستم. هرچند من تمرکزی برای خوندن کلماتش نداشتم و فقط خیره بودم به نقش کلمات و تک تک روزای تلخ گذشته، به اون عوضی بیرحمی که آبروم رو به تاراج برده بود. فریده و آسیه پارچه گرفته بودن بالا سرم و خواهر کوچیکه مجید که فقط 1-2 سال ازم کوچیک‌تر بود داشت قند می‌سابید بالا سرم. نفهمیدم چی شد که ستاره خانم جلو اومد. انگار طلب زیر لفظی کرده بودم برای عروسی که راهی جز بله گفتن نداشت. ستاره خانم با اکراه نزدیک شد. گردنبند نازکی به گردنم انداخت و کنارم ایستاد. صدای آیا وکیلم عاقد برای آخرین بار به گوشم رسید. آسیه نیشگون سفتی از بازوم گرفت و من با دلی اون بله گفتم. بله به مردی که نمیدونستم قراره در آینده چی به روزگارم بیاره. خطبه عقد رو برای مجیدم خوندن. اونم با صدای ضعیف و کشداری بله گفت و بعد با آرومی گفت انکه بی غیرتی رو تا ابد باید روی پیشونیم بزنم بابت زنی که گرفتم. اینو گفت و با فشار خواهر بزرگترش تور سبز رنگ رو از روی صورتم کنار زد. پوزخندی به صورت خیس اشکم زد و گفت حالا مونده واسه گریه کردن عروس خانم. مونده و تور رو مچاله کرد. فریده سری تور رو برداشت و حلقه ها رو نزدیک آورد. میدونستم مجید به زور و اجبار اونجا نشسته و اگه دست خودش بود ترجیح میداد لگدی به وسط اون سفره بزنه و خودش رو خلاص کنه و من اینو نمیدونستم که نریمان چه قدرتی داره که تونسته مجید رو سر این سفره بیاره. حلقه رو نصف دست هم انداختیم. فریده خواست ظرف عسل رو بیاره که مجید چشخوره‌ای بهش رفت و با صدای خفه‌ای گفت بسه این مسخره بازی رو تمومش کنی تا آبرومون نرفته. انگار جشن عزای ما 2 نفر بود. 10 روز قبل داشتم برای رسیدن به همچین لحظه‌ای لحظه شماری می‌کردم و حالا تو دلم اون گریه می‌کردم از بودن کنار مردی که مشخص بود ازم بیزاره. خطبه عقد که خونده شد مجید دیگه اونجا نموند. بی توجه به اصرارای خواهرش بدون اینکه نگاهی به صورت من بندازه از خونه بیرون رفت. صدای پچ مهمونا به گوشم میرسید. انگار همه میدونستن حرفای آقا جون و بهانه‌های عمه و باقی اهل خونه همه دروغ بوده و من عروس فراری بودم که شب عروسیم داماد و قال گذاشتم. از باقی مراسم هیچی نفهمیدم. کل مدت نشسته بودم و در ظاهر با لبخندی مضحک به جمعیت نگاه می‌کردم و در اصل داشتم به لحظات سخت پیش روم فکر می‌کردم، به اینکه چطور سر مجید شیره بمالم، به هوادار شدنم. یاد محبت‌های دوران نامزدی افتادم. مجید نمیذاشت اخمی به صورتم بشینه. میگفت جوری خوشبختت میکنم که عالم آدم انگشت بدهم بمونن. آخرای شب بود و رفته رفته از جمعیت تماشاگرای توی حیاط کاسته میشد. ساعت از 12 که گذشت دیگه فقط ما موندیم و اقوام خیلی نزدیک. هنوز مجید برای بردنم نیومده بود که فرید سراسیمه به هم نزدیک شد. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.